در پی طرح امنیتی شورای نظامی اداره مالی هرات مبنی بر تردد وسایل نقلیه بدون اسناد، امروز شماری از رانندگان سچرخه‌ها در این ولایت اعتراض کردند. آنان از وضع هزینه بلند بر اخص جواز سیر برای وسایلشان در این ولایت نیز شکایت نموده و آن را در تناسب به ارزش وسایلشان بیشتر می‌دانند. ترافیک خوب گپ میگه. شما فکر کنید یک سچرخ مستچرخ ما سر کردن 11 سال یا 10 سال میشه کار میکنه. ما مستچرخ به 7000 بخریدیم. حالا ما به ترافیک برون اون رو 10 15000 پیار کجا کنه که ما 15000 ما به ترافیک بدیم. خب اونا جای اینا گرم اون اینا هم چهار بعد اونا فکر دیدی که پوندی هم ببینی اونا فکر نمیه که جوارسه جوارسه بشه شما یک تفریح به مردم بده بعد این جوارسه از 5 تا جوارسه شه یا 4 تا جوارسه که مت بتون تا اونا ایدش باشه بعد ما 10000 15000 میگیره قیمت از 7000 بیه ببینی. شماری از رانندگان از سچرخ در هرات میگویند که چالش های اقتصادی و بیکاری در افغانستان سبب شده تا آنان معیشتشان را از طریق همین وسایل تأمین کنند و هزینه ی جواز سیر برایشان سنگین میباشد. 6 نفر خچخور به خدا به گردن مره. به من یک سچرخ دارم. 6 نفر خچخور به من سچرخ نگاه میکنه. سچرخ خدا شاید 10000 الی 15000 قیمت دینه. یک جواز سیری هم که میگم بکنه 15000 جواسیر اینه من کجا کدی رو بگیرم خودم 12 سال درس خوندم ای زمینی کار مساعد باشه من چرا پشت های سچرخ سواشم. در این حال مسئولان اداره ترافیک هرات میگویند بیشتر از سچرخهایی که در سطح شهر هرات گشت و گذار میکنند جواز سیر ندارند و بر اساس فیصله شورای نظامی از تردد این نوع وسایل باید در سطح شهر جلوگیری کرد. پلیس ترافیک هرات میگوید که شمار زیادی از سچرخ‌های باربری به طور غیر قانونی برای سواری استفاده میشوند. اصل از این سچرخ‌ها که به جواز سیر آمده و به اسناد گمرکی نامده و مسئول گمرکی شده به اساس وانت که بار ببره. متوجه شدید؟ این دوستا اولی که گرفتم یک جنگلا بلند به زینه تیار کردم از دور فکر میکنی که از اون چکلا پاکستانی میه. پیشی که میه با زرنجه. و 5 نفر 6 نفر تا 10 نفر اینو سوار میکنن که غیر قانونیه و یکی هم همه جواز سیر ندارن. یک تعداد اینا بعد از ابلاغیه توقف دادیم اون کابینا نوا میشه و از اینا خواهش کردیم چون امروز سر صدا میکردم رئیس شورای ولایتی گفت یک 10 روز به زینا مهلت بده. 10 روز به زینا مهلت دادیم تا تاریخ 19 که کابینا خروا کنند و مراجعه کنند برای جواز سیر. در کنار این رئیس شورای ولایتی هرات هم تاکید می کند که تردد وسایل بدون اسناد غیر قانونی بوده و سچرخداران باید برای گرفتن جواز سیر اقدام کنند. موضوعی که بود به جلسه شورای نظامی فیصله شده بود که سچرخا باید جواز سیر داشته باشه که به قانونی باید بشه و بعد از اون سچرخایی که از اون معیاراتی که دارن بسیار بلند بردن که یک حالت نظم شریر برهم زد اونام باید کوتاه بشه. خب اونام اعتراضات داشتن. خب ما اومدیم با مردم صحبت کردیم که این سچرخایی که سقف اینا بلند در رو به شما مهلت دادیم اینا رو کوتاه بکنیم و همچنین کسانی که جواز سیر نداره جواز سیر بگیره. مشکل اصلی بودن که اونا بعضی میگفتن که قیمت این سچرخ ما 20000 یا 15000 است ما نمیتونیم این 15000 جواز سیر بدیم. خب بازو با صحبت شد که با جناب مدیر سیب صحبت کردیم که با جناب مصطفی صاحب و جناب ولی سیب صحبت کنه یک راه حل درست بکنه که حداقل بونا مراد تو مردم بشه چون خود یک سچرخی که 15000 قیمت باشه 10000 یا 15000 جواز سیر بود سخت است. در این حال مسئولان اداره مالی هرات وضع محدودیت بر تردد وسایل بدون اسناد را در انسجام شهری موثر می‌خوانند. جیلانی فرهاد سخنگوی والی هرات میگوید که تلاش ها برای کاهش ازدحام شهری و توقف وسایل بدون اسناد در سطح شهر جریان دارد. اقدامات که از سوی مقام ولایت هرات در راستای انسجام و جلوگیری از بی‌نظمی در سطح بازار روی دست است اقدامات گسترده است. ما در آن که از طریق شورای نظامی بعضی محدودیت‌های را وضع کردیم بر فعالیت وسایل بدون اسناد و حتی سچرخ‌ها و موتورسیکل‌های بدون اسناد گشت و گذار در محدوده جاده ولایت ممنوع شده، اینا به خاطر احیای نظم شهری است و در این راستا تلاش جدی صورت می‌گیرد. شایان ذکر است که جاده های هرات هر روز مزدحم تر از پیش می شود که بر اساس معلومات اداره ترافیک هرات تردد بیش از 80000 سچرخ در سطح این شهر بر ازدحام ترافیکی افزوده است.